أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. حضرت امیر المؤمنین خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد، تعوذ و سوره فاتحه آیه قرآن کریم را تلاوت فرمودند. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون و ما تنفقوا من شیء فإن الله به علیم. هرگز به نیکی نخواهید رسید مگر اینکه از آنچه دوست دارید انفاق کنید و هرچه انفاق کنید قطعا خداوند به آن آگاه است. خداوند متعال در این آیه تصریح فرموده است که درجات والای نیکوکاری زمانی حاصل می شوند که آنچه را که دوست دارید در راه خدا انفاق کنید تا خوشنودی او را به دست بیاورید. حضرت مسیح موعود علیه السلام در توضیح یک مطلب در یک جا می فرمایند شما نمی توانید به نیکی واقعی که موجب رستگاری می شود دست یابید مگر اینکه آن مال و چیزهایی را که برای شما عزیزند در راه خدای متعال انفاق کنید. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند نباید مال خود را دوست داشت. خداوند متعال می فرماید لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. هرگز به نیکی نمی رسید مگر اینکه از آنچه دوست دارید انفاق کنید و هرچه انفاق کنید خداوند به آن آگاه است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند کسی که چیزهای بیهوده و بی ارزشی خرج می کند نمی تواند ادعا کند یک کار نیک انجام داده است. در نیکی تنگ است. پس به خاطر داشته باشید که هیچ کس نمی تواند با صرف چیزهای بی ارزش وارد آن شود، چون در قرآن در مورد این کلمات صریح آمده است لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. هرگز به نیکی نمی رسید مگر اینکه از آنچه دوست دارید انفاق کنید. کسی نمی تواند به درجه‌ای برسد که مورد محبت و عزیز بودن خداوند متعال قرار بگیرد. اگر نمی خواهید سختی را تحمل کنید و به دنبال تقوای واقعی نیستید چگونه می توانید موفق و پیروز شوید؟ آیا اصحاب بزرگوار به درجاتی که به دست آوردند بیهوده رسیدند؟ انسان برای رسیدن به درجات دنیاوی باید متحمل هزینه ها و زحمات فراوانی شود و تنها پس از آن به درجه جزئی دست می یابد که حتی موجب رضایت و آسودگی درونی نمی شود. حال فکر کنید آیا خطاب رضی الله عنهم که نشانه آسودگی باطن
باطن دل آرامش دل و خوشنودگی پروردگار است به راحتی و بدون تلاش به دست آمد. واقعیت این است که تا زمانی که سختی های موقتی تحمل نشوند، رضای خداوند متعال که مایه سعادت واقعی است به دست نمی آید. خدا را نمی توان فریب داد. خوشا به حال کسانی که برای کسب رضای خدا به رنج موقتی اهمیت نمی دهند، زیرا نور سعادت ابدی و آسودگی همیشگی به مؤمن پس از این تحمل این سختی موقت عطا می شود. از این رو این همان درک انفاق مال است که حضرت مسیح موعود علیه السلام می خواهند آن را به دستور خداوند متعال در درون ما ایجاد کنند. این لطف بزرگ خداوند متعال بر جامع و بر هر احمدی است که این موضوع را درک کرده و مال خود را با وجود نیازهای شخصی خود در راه ایمان خرج کرده است. بسیاری از اعضای جماعت هستند که ثروت خود را برای صرف نیازهای دینی عرضه می کنند. هزاران نمونه از این دست وجود دارند که مردم به نیازهای شخصی خود اهمیت نمی دهند و برای نیازهای دینی قربانی می کنند. امروزه شاهد هستیم که وضعیت اقتصادی جهان روز به بدتر می شود. به ویژه کشورهای در حال توسعه یافته این روزها حتی وضعیت کشورهای توسعه یافته هم خوب نیست که قبلا آنها همه چیز به وفور داشتند، الان وضعیت قبلی ندارند. شرایط کنونی جنگ در سراسر جهان و جنگ بین اوکراین و روسیه در اروپا ادامه دارد. شرایط را در سراسر اروپا نیز بسیار بدتر کرده است. با این حال این امر به شدت بر اقتصاد کشورهای توسعه یافته تأثیر گذاشته است. علاوه بر این فساد مالی سیاستمداران این کشورها نیز شرایط را تا حد زیادی بدتر کرده است. با وجود این احمدی ها همیشه در فداکاری های مالی خود سرآمد هستند. در نظر یک انسان مادیگرا فهمیدن این امر دشوار است، اما کسانی که در ایمان خود ثابت قدم هستند می دانند که در نتیجه این فداکاری نعمتهای خداوند متعال مشهود است. همانطور که می دانیم سال جدید صندوق تحریک جدید در خطبه اول ماه نوامبر اعلام شد. می شود. از این رو چند مورد در رابطه با صندوق تحریک جدید عرض می کنم. صدر لجنه لاهور به من نوشت. به من گفته شد که در یک مجلس توجه را به مشارکت در صندوق تحریک جدید جلب کنم. این مجلس افراد طبقه متوسط با درآمد متوسط بود. او میگوید خجالت میکشیدم و تردید داشتم که از آنها درخواست کنم، زیرا آنها از قبل فداکاری های بزرگی انجام میدادند. در هر صورت چون به من گفته شده بود من این کار را کردم. او ادامه میدهد خیلی تعجب کردم وقتی دیدم که چگونه بانوان برای ارائه فداکاری های خود از یکدیگر پیش می روند. من از این واقعیت خجالت کشیدم که چنین افرادی با درآمد نسبتاً کم به جلو می آیند و فداکاری می کنند که نه ما و نه هیچ ثروتمندی هرگز نمی توانستیم تصور کنیم. صدها هزار روپیه به صورت پول و جواهرات تقدیم شد. همینطور گزارش وکیل مال اول نیز فهرستی طولانی از اسامی بانوانی را که جواهرات خود را عرضه کرده‌اند در صفحات بسیاری در بر می‌گیرد. زمانی که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه صندوق تحریک جدید را اعلام فرمودند، یکی از درخواست‌های آن زمان مربوط به فداکاری بانوان بود. همچنین گفته شده بود که بانوان جواهرات را نخرند و یا کم بخرند و بیشتر قربانی بکنند. به نظرم تقدیم زیور و ارائه جواهرات
در حقیقت فداکاری بزرگتری به شمار می آید. فداکاری چیزی که کسی دارد یا کار دشوار است. پس بانوان احمدی در آن زمان به فراخوان حضرت مسلم موعود رضی الله عنه فداکاری کردند و امروز نیز ادامه می دهند. این فقط یک کشور نیست، بلکه در کشورهای غربی نیز چنین بانوانی وجود دارند که جواهرات خود را ارائه می دهند و در واقع کل جواهرات خود را اهدا می کنند. دوباره جواهرات نو می خرند. حال و حس بیقراری از سر می گیرد و آنها دوباره این جواهرات را انفاق می کنند. زیرا همان گونه که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که اگر می خواهید به شادی ابدی و ماندگار برسید، بدون فداکاری نمی توانید به دست بیاورید. بعضی توحید دست هستند ولی برای پرداخت اعانه از هیچ قربانی دریغ نمی کنند. در میان آنها بسیارند که خداوند متعال فوراً در مال آنها برکت می دهد و بسیار بیشتر از آنچه انفاق کرده‌اند به آنها عطا می کند، به گونه‌ای که آنها را شگفت زده می کند. من وقایع چنین افرادی را ارائه می کنم، اما در این حال به مردم مرفه می گویم که آنها نیز از این وقایع درس بگیرند و فداکاری خود را افزایش دهند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در یک خطبه فرمودند برخی از افراد فقیر هستند که اگر غذای روزانه خود را مبنا قرار دهند 45% از درآمد ماهانه خود را می دهند و بر این اساس کمک‌های آنها در نظر گرفته می شود. با این حال افراد ثروتمندی هستند که تنها 1/5% درآمدشان را می دهند. در واقع در حال حاضر حتی برخی از افراد فقیر هستند که 100% می دهند، در حالی که برخی از افراد ثروتمند فقط 1% می دهند. بنابراین از یک جهت 100% فقرا بسیار کمتر از کل چیزی است که ثروتمندان اهدا می کنند، اما سطح فداکاری آنها بسیار بالاتر است. از این رو در این زمینه کسانی که از وضع مالی خوبی برخوردارند باید خود را مورد ارزیابی مجدد قرار دهند. به خاطر داشته باشید که خداوند متعال هیچگاه قرض را نگه نمی دارد، چنان که در جای دیگری از قرآن کریم آمده است که 700 برابر و حتی بیشتر از آن عطا می کند. پس به هر حال من نمونه هایی از فداکاران را همانطور که اشاره کردم عرض می کنم. از یک سو به میزان ایمان و شور آنان پی میبریم و از سوی دیگر شاهد هستیم که چگونه لطف خداوند متعال بر آنان نازل می شود. گینه بیساو کشوری در آفریقا است. آقای محمود که یک مکانیک موتورسیکلت است، وقتی مبلغ جماعت او را تشویق کرد که به صندوق تحریک جدید کمک کند، تمام پولی را که در جیبش بود که 10,000 فرانک CFE بود بیرون آورد و در همان لحظه عروسش آمد. آن خانه نشسته بود. عروس برای پختن غذا در خانه تقاضای پول کرد. آقای محمود از قبل تصمیم خود را مبنی بر اهدای تمام پول به صندوق تحریک جدید گرفته بود و تمام پول را اهدا کرد و به عروسش گفت که صبر کند. آن موقع عروسش برگشت. آقای محمود جرگم گوید که نگران این بود که چگونه به عروسش پول بدهد تا غذا بپزد که از یک اداره دولتی تلفن دریافت کرد که باید به اداره بیاید. وقتی به اداره رسید به او گفتند که موتورسیکلت هایشان را 1 سال گذشته تعمیر کرده بودید و هنوز پول آن را به شما نپرداخته بودیم. بنابراین چکی به ارزش 198,000 فرانک CFE به او دادند. آقای محمود پس از دریافت چک فوراً به خانه بازگشت و با عروس و بقیه اعضای خانواده‌اش احضار کرد و گفت برکت انفاق در راه خدا را ببینید. پروردگارم در عوض مبلغی را به من عطا کرد که هرگز انتظارش را نداشتم.
مبلغ از فیجی می نویسد آقای اشفاق، یکی از دوستان ناندی، در دوران سفر خطبه گذشته من در مورد صندوق تحریک جدید گوش داد و گزارشهایی را که ارائه کرده بودم گوش کرد. می نویسد این اتفاقات بر او تأثیر عمیقی گذاشت که در حین سفر و رانندگی به منشی صندوق تحریک جدید تماس گرفت و گفت مبلغ صندوق تحریک جدید خودم را دو برابر بنویسید. او تجارت می کند. پس از آن گزارش مالی سالانه کسب و کار تهیه شد و امسال نیز سود آن 2 برابر شده بود. وی در این باره می گوید من مطمئن هستم که این سود مضاعف ناشی از تلاش و کوشش ما نیست. این صرفاً لطف خدا بود پس از آن که وعده های من در اعانه 2 چندان شد. مبلغ مسکو می نویسد آقای رسلان پکینی و اهل قرقیزستان است، اما 14 سال است که در مسکو زندگی می کند. مبلغ می گوید که قبلا در فداکاری مالی نیز شرکت می کرده است. تقریبا 1 سال پیش وقتی خطبه نماز جمعه را در مورد فداکاری های مالی شنید، گفت که واقعا از آن لذت بردم. پس از آن گفت من هم جزو این فداکاران خواهم بود. اینطور روزانه 10% درآمد خود را شروع به پرداخت اعانه کرد. بخشی از این قربانی در خیریه و برخی در اعانه می داد. مبلغ می گوید او این روشی را از سال گذشته ادامه داده است. هنگامی مبلغ به شهری دیگر فرستاده شد، اولین سوال برادر قرقیزستانی روسی این بود آیا باز هم می توانم اعانه خود را به همان روشی که قبلا بدهم؟ بنابراین این انقلابی است که مسیح ماعود علیه السلام در دل مردم ایجاد کرده اند که نگران ارائه اعانه خود هستند. سرکار امیر تنزانیا می نویسد که در آنجا جماعتی است که آقای محمد ثانی در آن زندگی می کنند. شرکتی که در آن کار می کرد متحمل ضرر شد. بنابراین صاحب این شرکت گفت که در حقوق همه کارکنان کاهش می یابد. وقتی این را شنید خیلی نگران شد. آخرین ماه پرداخت اعانه صندوق تحریک جدید بود هنگامی که معلم در مورد اعانه با او تماس گرفت. او حتی وضعیت دشوار خود را در مورد آنچه با آن روبرو بود بیان نکرد، بلکه بر خدای متعال توکل کرد و به عهد خود وفا کرد. میگوید فردای آن روز صاحب شرکت زنگ زد و گفت در فیش حقوقی او کم نمی شود. اینطور چک های همه همکارانش کاهش یافت، اما او چک حقوق خود را به طور کامل دریافت کرد. میگوید اعانه‌ای که در صندوق تحریک جدید داده بود به خاطر همین اینطور شد. در کشور مالاوی یک زن سال خورده از ناحیه ماگوچی آنجا کشاورزی می کند و با آن امرار معاش می کند، مبلغی را برای اعانه صندوق تحریک جدید تعهد کرده بود اما نتوانست آن را عملی کند. هنگامی که در پایان سال یادآوری شد که اگر کسی هنوز اعانه نداده است الان می تواند پرداخت کند. او می گوید که خیلی سخت‌تر کار کرد و دعا کرد که کار بیشتری داشته باشد تا بتواند عهد خود را ایفا کند. علی رغم تلاش‌هایش او نتوانست کار بیشتری پیدا کند. یک روز که پس از اقامه نماز عصر در مسجد به خانه بازگشت، به او خبر دادند که نوش 45,000 کوچا که واحد پول آنجاست به عنوان هدیه برای او فرستاده است. به محض شنیدن این خبر هیچ محدودیتی برای شادی وجود نداشت. بی درنگ پیش معلم رفت و اعانه پرداخت کرد و پیوسته خدا را شکر کرد که توانست به عهد خود ایفا کند. اکنون حتی فقیر اعانه خود را با دقت بیشتر می‌دهند. سرکار امیر تنزانیا میگوید بانو به نام مریم که به جماعت شیعیان تعلق دارد و میگوید که از سوی معلم به او تماس گرفت و او به پرداخت اعانه صندوق تحریک جدید یادآوری کرد. او میگوید فقط 10,000 شیلینگ برای نیازهای خانم داشتم، اما مبلغ آن را در صندوق تحریک جدید عرضه کردم. آنگاه اراده خداوند این بود که در همان روز خداوند متعال 100,000 شیلینگ به من داد. او میگوید که همه اینها از برکت اعانه بود. از گینه بیساو تازه مسلمان، یه تازه احمدی به نام آقای عثمان است.
او در زندگی خود با مشکلات مالی زیادی روبرو شده بود. هر کاری را که شروع می کرد هرگز در آن موفق نمی شد. در همین وضعیت نگرانی شب به خواب رفت و می گوید صدایی شنیدم که می گفت عثمان مرتباً اعانه خود را بدهید. همان روز صبح آقای عثمان پیش مبلغ رفت و خوابش را به او گفت. مبلغ با شنیدن این سخن درباره صندوق تحریک جدید و دیگر اعانه ها به او گفت و آقای عثمان فوراً اعانه صندوق تحریک جدید را داد و فهرستی از تمام اعانه ها مرتب کرد و بعد از این مرتباً به ارائه اعانه های خود پرداخت. آقای عثمان میگوید که از آنجایی که او به طور منظم همه اعانه هایش را داده است، خداوند متعال در همه کارهایش برکت قرار داده است و همه مشکلات شخصی و خانوادگی او را حل کرده است. اکنون اعتقاد راسخ اوست که همه این برکاتی با تقدیم اعانه صندوق تحریک جدید و اعانه های دیگر به او رسیدند. این وقایع به ما و به تازه آمدی ها یادآوری می کنند که خداوند متعال چگونه با این افراد رفتار می کند. خداوند متعال به این مال محتاج نیست، بلکه این کار را می کند تا به مردم برکت دهد. مبلغی از استرالیا به نام آقای کامران می گوید جوونی تقریباً 10 سال اعانه را نداد. با او نشستم و از برکات ایثار مالی به او گفتم. پس از این او به عرضه اعانه خود پرداخت و همزمان اعانه صندوق تحریک جدید و وقف جدید را پرداخت کرده. او می گوید چند روزی گذشت خادم زنگ زد و گفت که به فضل خداوند متعال در محل کارش ترفیع گرفته است. اصلاً به این امیدی نداشت. او همچنین گفت که این فقط به خاطر فداکاری او در راه خدای متعال ممکن شد. و حالا این شخص که 10 سال تنبل بود شروع کرد بگفتن که الان به بعد هرگز در ارائه اعانه خود تنبلی نخواهد کرد. در روستای نیامینا در گامبیا یک برادر آقای عثمان است منشی صندوق تحریک جدید به روستایش رفت و این ضمن درخواست در مورد اعانه اظهار داشت که این نه تنها یک ابتکار مالی است بلکه برخی از اهداف آن افزایش علم و تبلیغ است. اگر شما کسانی هستید که در صندوق تحریک جدید شرکت می کنید پس فکر نکنید که اعانه داده اید و حالا کار شما تمام شده است. شما قبلا آن را داده اید. علاوه بر این باید معرفت دینی خود را نیز افزایش دهید و وارد عرصه تبلیغ شوید. چند روز پیش از خدام و انصار عهد گرفتم که اگر اعضای جماعت نیز این را در نظر داشته باشند ما در زمینه تبلیغ سرآمد خواهیم بود. صرفاً فداکاری مالی نکنید و فکر نکنید که به هدف خود رسیده ایم. یکی از اهداف صندوق تحریک جدید نیز تبلیغ بود و این یکی از دلایل اصلی شروع آن بود. آقای عثمان میگوید از این امر بسیار متاثر شدم و نه تنها تصمیم گرفتم که بیعت کنم و وارد جماعت شوم در آن زمان که او هنوز بیعت نکرده بود. وقتی به اهداف صندوق تحریک جدید پی بردم تصمیم گرفتم که بیعت کنم و وارد جماعت شوم و پس از آن اعانه $150 به صندوق تحریک جدید دادم. او میگوید که پس از تقدیم فداکاری های مالی انقلاب ناب را در درون خود احساس می کند و هم برای احمدی ها و هم به غیر احمدی ها تبلیغ اسلام می کند. علاوه بر این او اعانه خود را نیز به طور مرتب می دهد. بانوی از گامبیا می نویسد از زمان تقدیم قربانی های مالی انقلاب حقیقی را در خود و فرزندانم احساس می کنم و دیدم که خداوند متعال همه نیازهای ما را برآورده می کند. پرهیزگاری و فداکاری در راه خدای متعال انسان را در رسیدن به نعمتهای خداوند متعال یاری می دهد. گینه کناکری کشوری در آفریقا است. آقای کمار معلم محلی در حال بازدید از روستایی بود. میگوید برای جمع‌آوری کمک‌های مالی به روستایی رفتم. از همسر امامی تازه آمدی در مورد تقدیم کمک‌های مالی پرسیدم که 5000 فرانک گینه بیرون بود و در حالی که دستانش را به سوی آسمان بلند کرده بود میگفت خدایا این همه پولی است که به خاطر شما دارم تقدیم میکنم، لطفاً آن را بپذیرید و مبلغی را به عنوان اعانه اهدا کرد. این یک تازه آمدی است که در قسمتی دور افتاده در آفریقا زندگی می کند.
معلم محلی می نویسد هنگامی که پس از اتمام سفر به روستام برگشتم، آن بانوی محترمی که 5000 فرانک گینه را به عنوان اعانه تقدیم کرده بود با خوشحالی گفت امروز از معامله‌ای که با خدا انجام دادم منفعت زیادی به دست آوردم. و گفت پس از رفتن شما خداوند متعال 80,000 فرانک گینه از طریق یکی از خویشاوندانم برای من فرستاد که بسیار بیشتر از مقداری بود که قربانی کرده بودم. آقای جالو یکی دیگر از تازه احمدی اهل گینه کناکرو می نویسد در دوران دهه تحریک جدید معلم برای جمع‌آوری اعانه به روستای کنتایا رسید. آقای شیخو تازه احمدی متحد شده بود که 3000 فرانک گینه را در صندوق تحریک جدید تقدیم کند. هنگامی که وفای این عهد را به او یادآوری کردند گفت امروز تمام مخارج خانم 30,000 فرانک است، اما برای رضای خدا تقدیم می کنم، باشد که قبول کند. فردای آن روز به وجد آمد، گفت خداوند قربانی مرا پذیرفت. تنها چند ساعت از ارائه کمک مالی نگذشته بود که پسرم برای 300,000 فرانک گینه برای مخارج خانه فرستاد. او گفت خداوند با این اتفاق واقعا ایمانم را تقویت بخشیده است. کمک‌های مالی که جماعت از ما میگیرد در راه خدا خرج می شود. الان همینطور قربانی خواهم کرد. همچنین اطمینان یافت که آنچه از جانب خداوند متعال عطا شده در راه درست مصرف شده و هدر نمی رود. آقای بایگا مایتزوف و از قزاقستان به طور منظم در ارائه کمک‌های مالی شرکت می کند. او میگوید من در ماه ژوئن از کارم اخراج شدم و کارفرمایانم حقوقم را هرچه می‌خواستند به من پرداخت کردند. میگوید الان حقوق بازنشستگی میگیرم. چند ماه بعد از اخراج شدن از کار به دلیل بیماری مجبور شدم داروهای گران قیمتی را همراه به چیزهای دیگر بخرم، اما به دلیل نداشتن تمکن مالی همیشه نگران بودم. روز بعد که در خیابان راه می رفتم به ذهنم رسید که کارت اعتباری خود را چک کنم. می دانستم که کارت اعتباری من خالی خواهد بود و پولی در آن نیست. بدون در نظر گرفتن تصمیم گرفتم بررسی کنم. وقتی چک کردم کاملا متحیر شدم، چون 19,000 درکاتم به عرض محلی بود. من شوکه شدم و خدای متعال را بسیار تشکر می کردم. بدون اطلاع من شرکتی که از آن اخراج شده بودم مبلغ را به حساب من واریز کرده بود. او میگوید برای اینکه بداند چرا این کار را کرده‌اند با شرکت تماس گرفت و فهمید که صاحب شرکت به دلیل امانتداری و راستگویی این مبلغ را به عنوان هدیه فرستاده است. او میگوید همه اینها به این دلیل اتفاق افتاد که من به طور منظم در صندوق تحریک جدید و وقف جدید مشارکت داشتم. آقای واکرا از مالزی میگوید تجربه شخصی من است که بین سالهای 2016 تا 2017 میلادی 1000 رینگت برای صندوق تحریک جدید تعهد کردم. در آن موقع به دلیل شرایط مالی نتوانستم به این تعهد خود عمل کنم. دوران بسیار سختی بود و کسب و کار من متاثر می شد. من بسیار نگران بودم و امیدوار بودم بتوانم تعهد خود را به طور کامل ایفا کنم. با این حالت نتوانستم چیزی را پس انداز کنم. من فقط از خدای متعال خواستم که اگر نیت من درست باشد و اگر جماعت حقیقت دارد، قطعا خداوند متعال آسانی ایجاد خواهد کرده. یک روز قبل از آخرین روز برای انجام تعهدات من اتفاقی 1000 رینگت از تجارتم دریافت کردم. بدون اینکه به آن فکر کنم به خانه منشی درایی رفتم و 1000 رینگت به او دادم. من از آن روز به این جماعت ایمان راسخ دارم که اگر هدف ما خالصانه برای جماعت و پیشرفت اسلام باشد، قطعا خداوند متعال آسانی فوق‌العاده‌ای ایجاد می کند. پس این همان ذهنیت واحدی است که احمدی‌های ساکن در همه کشورهای جهان دارند، علی رغم این که هزاران فرسنگ بین آنها فاصله است. خداوند متعال ایمانشان را از این طریق تقویت می کند و حقانیت این جماعت را برایشان آشکار می سازد و بدین وسیله ایمانشان را تقویت می کند. یک نفر از آلمان می گوید به دلیل خوب نبودن وضعیت مالی بنگاه مدت زمان کارم کوتاه شد و در نتیجه در آمدم هم کم شد.
روزی که سمینار صندوق تحریک جدید بود و در حال گوش دادن به داستانهای ایمان آور در دل به خداوند متعال قول دادم که 500 یورو بیشتر بدهم. در این باره میگوید من هم نامه هایی برای دعا نوشتم و برای خودش هم دعا کرده است. خداوند متعال فضل خود را عنایت کرد و پس از وفایی به این اولین عهد برای صندوق تحریک جدید توانست 600 یورو اضافه به او بدهد. پس از این چند روز او از یک شرکت تماس گرفت و گفت که اگر بخواهد شرکت اول را ترک کند و در شرکت آنها کار کند. این یک شرکت متفاوت بود. حقوق او 1000 یورو بیشتر از شرکت قبلی خواهد بود. پس از اندکی تأمل تصمیم گرفت برای شرکت جدید کار کند. مالک این بنگاه گفته است که چون شرکت قبلی خود را ترک کرده 3 ماه اول در 3 قسط 2000 یورویی پاداش دریافت خواهد کرد. و در مورد کار گفت جمعه، شنبه و یک شنبه تعطیل است. به این ترتیب خداوند متعال افضال خود را عنایت فرمود و در اثر فداکاری بیشتر در راه صندوق تحریک جدید نه تنها حقوق وی افزایش یافت بلکه به طور مرتب نماز جمعه را نیز به جا می آورد. مبلغ در ساحل آچ می نویسد در روستای پولیسو درخواستی برای صندوق تحریک جدید انجام شد. یک آقای مسن که بسیار فقیر بود و طبق برآورد ما فکر می کردم که اگر 200 یا 300 فرانک تقدیم کند مبلغ زیادی است. برخاست و به خانه رفت. او نه تنها خودش با پول برای ارائه کمک‌های مالی برگشت بلکه پسرش را نیز همراه خود آورد تا او نیز کمک‌های مالی ارائه دهد. او 2000 فرانک پیشنهاد داد که برای او مبلغ بسیار زیادی بود. پسرش نیز 500 فرانک تقدیم کرد. این شوق فدا کردن حب مال در راه ایمان خدای متعال است. سنگال یکی دیگر از کشورهای آفریقایی است. معلم میگوید که محمد انجی مردی فقیر اما مخلص است. همسرش مریض بود. داروهای تجویز شده توسط پزشکان 15000 فرانک CFE بود. این مبلغی نداشت. برای گرفتن وام نیز یکی از دوستانش رفت و آن را هم نداد. در همان موقع وقت نماز فرا رسید. وی برای نماز به خانه مرکز آمد. از احوال همسرش را به معلم گفت. هنوز وارد جزئیات نشده بود و فقط به آن اشاره کرده بود که معلم در مورد دهه صندوق تحریک جدید شروع کرد به گفتن و گفت که در راه خدا فداکاری کنم خداوند متعال آسانی ایجاد خواهد کرد. با این وجود او شرایط محدود کننده خود را توضیح داد و گفت 2 تا 4 روز دیگر اعانم را پرداخت خواهم کرد. در حال حاضر من مجبور هستم برای داروی همسرم قرض گرفتم. پس از آنها خانه مرکزی را ترک کردند. پس از گذشت چند دقیقه برگشت و گفت هنگام خروج از منزلگاه به ذهنم رسید که معلم مرا تشویق به مشارکت کرده است اما من در این تشویق هیچ کمکی نکردم. به همین دلیل قلبم پریشان شد. آیا می توانید از طرف من برای طرح صندوق تحریک جدید رسیدی به مبلغ 5000 فرانک CFE بنویسید؟ من فقط داروهای لازم را خواهم خرید. بعد از گفتن این حرف رسیدش را گرفت و گفت رفت. پس از خروج از خانه مرکزی هنوز به داروخانه نرسیده بود که با او تماس تلفنی گرفت. تماس گیرنده گفت من میخواهم یک تخت بسازم. بنابراین 5000 فرانک CFE را شریک سفارش بانکی اعتباری به شما انتقال میدهم. وقتی همسرت بهبود یافت میتوانید تخت من را بسازید و من بقیه مبلغ را به تو میپردازم. او ادامه میدهد به جای رفتن به داروخانه یک بار دیگر به معنی مرکزی بازگشت و موضوع را به اطلاع معلم رساند. سپس که خداوند متعال به برکت ایثار مالی لطف خاص خود را بر من ارزانی داشت و پول بیش از نیازم به من عطا فرمود. معلم از سنگال می نویسد یکی از اعضای مخلص آقای واگون 10,000 فرانک CFE برای فراخوان صندوق تحریک جدید تعهد کرده است. به او گفته شد که سال تحریک جدید رو به پایان است و مبلغی پرداخت نشده و باقی مانده است. او پاسخی داد در حال حاضر پولی ندارم. با این حال نگران نباشید.
قبل از پایان سال مبلغ را پرداخت می کنم، حتی اگر مجبور باشم لباسای خودم را بفروشم. این میزان علاقه بود. معلم میگوید چند روز بعد خودش به خانم آمد و از من خواست که اهانش را بپذیرم و گفت از این بابت خیلی نگران بودم، اما باورم نمیشد همین امروز دخترم برایم مقداری پول فرستاده است. بنابراین قبل از هر چیز اینجا آمدم تا اهانه خود را تقدیم کنم. چون این افراد صادقی در جماعت وجود دارند، آنها به امور دنیاوی اهمیت نمیدهند. سرکار امیر نیجر می نویسد اینجا یه معلم محلی است که همسرش در خانه کار می کند. وقتی همسرش متوجه شد که گفت امسال خودم پرداخت خواهم کرد. 8000 فرانک CFE را به عنوان تعهد من یادداشت کنید. شوهرش معلم از او پرسید که چگونه به عهد خود ایفا می کند، اما او در پاسخ گفت یقین دارم که خداوند متعال قربانی مرا قبول می کند. چند روز گذشته یک خانم همسایه پیشش آمد و ازش پرسید که آیا می تواند برایش لباس بدوزد. این زن همچنین 3000 فرانک CFE را پیش پرداخت کرد که بلافاصله به تعهد خود برای صندوق تحریک جدید پرداخت. به دنبال او شاهد شکوفای کار خود بود تا جایی که به راحتی به عهد خود عمل کرد. هنگامی که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه این فراخوان را آغاز فرمودند، زنان بانوان به آن حضرت نوشتند که شما چون فرموده اید 5 یا 10 روپیه پرداخت کنید. آنها بانوان گفتند که نمیتوانند این مبلغ را با هم یک جا پرداخت کنند و درخواست کردند که به آنها اجازه داده شود که 1 یا 2 روپیه در هر ماه به تدریج پرداخت کنند. ببینید اشتیاق به نمایش گذاشته شده. در اون زمان هنوز هم وجود دارد. در واقع این اشتیاق در کسانی است که هزاران مایل دورتر نشسته‌اند. آنها می توانند سخنان خلیفه وقت را بشنوند، اما برخی از آنها زبان را نمیفهمند. با وجود این آنها در صدقات خود برتر هستند. یکی از معلمان سنگال می نویسد در بخش محلی تامباکوندا آقای سعیدی یک گله گوسفند دارد. زنگ داد که دقیقاً صندوق تحریک جدید چیست. او شنیده بود که احمدی ها باید در صندوق تحریک جدید سهیم باشند. معلم جزئیات فراخوان صندوق تحریک جدید را برای او توضیح داد و به او گفت که این روزها دهه صندوق تحریک جدید می‌گذرد. او به معلم گفت پدرش مردی ثروتمند است، اما در پرداخت زکات و انفاق در راه خدا کوتاهی می‌کند، ولی از آخوندها پذیرایی می‌کند. پس از رحلت پدرش حیوانات زیادی را به ارث برده است، اما فرصت انفاق در راه خدا را نیز نیافت. هنگامی که معلم وی را به زکات و سایر اعانه‌ها توضیح داد، وی یک گاو و 2 گوسفند دارد و یک گوسفند را مخصوص صندوق تحریک جدید اهدا کرد. 7 روز بعد او در خواب دید که در بین حیوانات بیماری عجیبی را مشاهده کرد که باعث می شود آب از بدن آنها بیرون بیاید و باعث مرگ آنها شود. از آنجا که او گله بزرگی از حیوانات نیز داشت، در خواب نگران شد و دعا کرد خدایا حیوانات مرا حفظ کن. پس از آن در خواب صدای بلند شنید که میگفت حیواناتش به خاطر صندوق تحریک جدید در امان خواهند بود. سپس کاغذی دید که روی آن عبارت بسم الله الرحمن الرحیم نوشته شده بود و نام او نیز نوشته شده بود. با این حال او از خواب بیدار شد و معلم را صدا زد و خواب خود را برای او بازگو کرد. معلم به او گفت که خط را در بالای رسیدش بخوان و می‌بیند که روی آن نوشته شده بسم الله الرحمن الرحیم و نامش را هم زیر آن نوشته است. غیر از آن جز مبلغی را که در صندوق تحریک جدید پرداخت شده بود چیزی برای خواندن نبود. گفت چون رسید را در خواب دیدم، این واقع وسیله‌ای شد برای افزایش ایمانم. خداوند متعال راه‌های هدایت عجیب و غریب و خارق‌العاده‌ای دارد. معلم از شیانگا تندانی می نویسد یکی از افراد مسن تازه احمدی جماعت به نام آقای رمضان مبلغی هنگفتی را برای صندوق تحریک جدید تعهد کرد. از راه کشاورزی امرار معاش می‌کرد و دلیل خشکسالی بسیاری از کشاورزان محصول رضایت بخشی نداشتند.
آقای رمضان گفت که دائما نگران این بود که چگونه میتواند به عهد خود برای صندوق تحریک جدید عمل کند. او گفت وقتی از یکی از بستگانم که مدتها به من تماس نگرفته بود تماس تلفنی دریافت کردم، در افکارم غرق شدم. زنگ زد که برای من پول میفرستد تا برای خانم غذا و لوازم بخرم. وقتی اون مرد مسن پول را دریافت کرد مستقیما نزد منشی دارایی رفت که تا به عهد خود عمل کند و مازاد آن را پرداخت. گفت این همه به خاطر این است که خدای من به من کمک کرد تا عهد خود را به طور کامل ادا کنم. اینها معیارهای فداکاری است که حتی چنین افرادی که تازه وارد هستند نیز نمونه آنهاست. مخالفان خستگی ناپذیر به دنبال پایان دادن به جماعت هستند. در عین حال خداوند متعال در دلهای تازه احمدی‌ها روحیه فداکاری برای جماعت ایجاد کرده و به پیشرفت آنان ادامه می‌دهد. آیا مخالفان ما می توانند این نوری را که خدای متعال افروخته است خاموش کنند؟ آنها می توانند هر چقدر که دوست دارند تلاش کنند، اما با شکست و ناامیدی مواجه خواهند شد. از سوی دیگر جماعت با فداکاری های مثال زدنی در اقصای نقاط جهان به پیشرفت خود ادامه خواهد داد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه صندوق تحریک جدید را آغاز فرموده بودند، به این دلیل که مخالفت شدیدی علیه جماعت از هر سو به راه افتاده بود، به حدی که حتی مقامات دولتی نیز از دشمنان حمایت می کردند. هدف از فراخوان صندوق تحریک جدید این بود که جماعت را با تبلیغ پیام خود رشد دهد و پرچم اسلام را در تمام کشورهای جهان توسط جماعت احمدیه به اهتزاز در آورد. اینطور این افراد که در ایمان و اعتقاد و فداکاری می کوشند از طریق جماعت احمدیه وارد آغوش اسلام شده اند. حوادث بیشماری وجود دارد اما در حال حاضر نمی توان به همه آنها اشاره کرد. اکنون به اختصار درباره خود فراخوان صندوق تحریک جدید به واپسینه تاریخی آن صحبت خواهم کرد. همانطور که قبلا اشاره کردم مخالفت ها و اغتشاش ها از هر سو علیه جماعت به ویژه جنبش احرار به وجود آمد که تمام تلاش خود را به پایان رسانده بود و ادعا می کرد که احمدیه را از روی زمین محو خواهد کرد. آنها مدعی بودند که هر اصلی از قادیان را از بین میبرند و با خاک یکسان میکنند. آنها حتی برای هتک حرمت قبر حضرت مسیح موعود علیه السلام و سایر اماکن مقدس نقشه کشیده بودند. واضح بود که دولت نیز در کنار مخالفان بود. هرچند که در آن زمان حکومت بریتانیا بود، به جای پایان دادن به اختلال آنها از آنها حمایت می کردند. با توجه به این شرایط بود که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه برنامه‌ای را پیش روی جماعت ترسیم فرمودند و این فراخوان را آغاز فرمودند که در آن توجه به فداکاری های مالی نیز جلب شد. این در سال 1934 بود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در ابتدا در ماه نوامبر خطبه هایی را ایراد فرمودند که در آن مقدمه و زمینه شروع این فراخوان را بیان فرمودند. وی فقط به اختصار این مطلب را مطرح کرده بودند و وارد جزئیات نشده بودند، اما اعضای جماعت مخلص جماعت شروع به نامه‌گذاری کردند و آمادگی خود را برای تقدیم هر گونه قربانی که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه از آن ابراز خوشحالی کردند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه فرمودند جزئیات را ذکر می‌کنم تا جماعت آمادگی قربانی کردن را داشته باشد، زیرا در مواقعی زمان قربانی طولانی می شود و بانوان و کودکان نیز باید آماده قربانی باشند. این تنها وظیفه مردان نیست، بلکه بانوان نیز باید وظایف خود را درک کنند. به عبارت دیگر در آن زمان
این امر بر همه واجب نبود. با این حال اعضای جماعت چنین سطوح فوق‌العاده‌ای از صداقت و وفاداری را از خود نشان دادند. به هر حال حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در سال 1934 میلادی رسما صندوق را اعلام فرمودند و فرمودند باید پاسخ مکر مخالفان را بدهیم، نه با ایجاد بی‌نظمی مانند آنها، بلکه از طریق تبلیغ. در واقع تنها دلیلی که مخالفان فرصت این را داشته‌اند همین است که ما عدالت واقعی را در تبلیغ خود رعایت نکردیم. روش مجددانه‌ای که باید در آن برنامه ریزی می کردیم اتفاق نیفتاده است. تلاش هایی که برای رساندن پیام احمدیه به گوشه و کنار جهان انجام می شد محقق نشد. ما عدالت واقعی در این زمینه را آنطور که باید انجام می دادیم رعایت نکردیم. در آن زمان حضرت مسلم موعود رضی الله عنه برنامه‌ای را طراحی فرمودند که در آن توجهی افراد به اصلاح آنها و بالا بردن سطح فداکاری آنها جلب شد. او همچنین توجه آنها را به فداکاری مالی برای جمع‌آوری 27,000 روپیه در یک دوره 3 ساله جلب کرد. اما خداوند متعال از فضل خود به اعضای این جماعت که سرشار از اخلاص و وفا بودند به دعوت خلیفه وقت گوش فرا داده و در ظرف 1 سال 100,000 روپیه جمع‌آوری کردند. با توجه به وضعیت مالی جماعت این یک قربانی بزرگ بود. در آن زمان مردم چند آنه قربانی می‌کردند. میزان فداکاری عظیمی که اعضا در آن زمان نشان دادن مورد قبول خداوند متعال قرار گرفت که این امر نه تنها راه‌های جدید یا تبلیغ را به طرز فوق‌العاده‌ای باز کرد و این فداکاری ها فقط محدود به آن افراد نبود، بلکه نمونه هایی از این دست مشهود است. حتی امروز که من از طریق این حوادث نقل کردم، به هر حال آنان نه تنها مال خود را فدا کردند بلکه جان خود را در راه اسلام نیز وقف کردند. آنها برای تبلیغ به سرزمین های دور سفر می کردند و حتی برخی از آنها به زندان افتادند و در نتیجه سختی های زیادی را متحمل شدند. در ابتدا حضرت مسلم موعود رضی الله عنه این فراخوان را تا 10 سال دیگر تمدید کردند. او از یک دوره اولیه 3 ساله آن را به 10 سال افزایش دادند. پس از اتمام 10 سال و ما مشاهده نتایج ثمربخش آن و به میل کسانی که مایل به قربانی کردن بودند این فراخوان را دائمی کرد. نشانه های شگفت انگیز حمایت و نصرت خداوند متعال که امروز شاهد آن هستیم نتیجه فداکاری های اعضای قبلی است که خداوند متعال آن را پذیرفت. در واقع برخی از کسانی که به تازگی به آنها ملحق شده‌اند از طریق رویاهای خود الهام گرفته شده‌اند تا در این فراخوان شرکت کنند، همانطور که در گزارش های قبلی که نقل شده اشاره کردم. فرزندان آن اعضای اولیه‌ای که قربانی کردند باید آن فداکاری های بزرگان خود را به یاد داشته باشند و نه تنها در ایجاد این روحیه فداکاری در فرزندان خود تلاش کنند، بلکه باید به واسطه افضال و برکات که به آنها عطا شده است به اندازه‌ای که می توانند فداکاری کنند. اعضای اولیه شرکت کننده در صندوق تحریک جدید 5,000 نفر بودند و آنها مجاهده دفتر اولین ثبت نام صندوق تحریک جدید بودند. حضرت خلیفه 4 مسیح به این فراخوان توجه ویژه‌ای فرمودند که فرزندانشان و نسل‌هایشان در روز قیامت به فداکاری به نیابت از ایشان ادامه دهند. زمانی دفتر 5 را اعلام کردم، مجدداً به این موضوع نصیحت کردم و اکنون به فضل خداوند متعال همه حساب‌های آنها فعال است. زمانی که مدت 10 سال برای اعضا در دفتر اول سپری شد، حضرت خلیفه 2 مسیح دفتر 2 را اعلام فرمودند و بدین ترتیب تازه واردان به این دفتر اضافه شدند و ایشان نیز اظهار داشتند که این دفتر تا مدتی ادامه خواهد داشت. 19 سال و بعد از هر 19 سال
یک دفتر جدید اعلام می شود. لذا مطابق این دستور دفتر سوم توسط حضرت خلیفه سوم مسیح اعلام شد. طبق قاعده 19 ساله در واقع قرار بود این امر در سال 1964 اعلام شود، اما به دلیل بیماری حضرت خلیفه دوم مسیح نتوانست آن را اعلام کند. از این رو حضرت خلیفه سوم مسیح اظهار داشتند که اگرچه شروع دفتر جدید را اعلام می کند، اما به حضرت مسلم موعود رضی الله عنه منتسب می شود و خداوند متعال نیز به من ثواب این را عطا می کند. از این رو اعلام رسمی این دفتر در سال 1966 انجام شد، اما حضرت خلیفه سوم مسیح اعلام فرمودند که دوره زمانی آن از نوامبر 1965 شروع می شود. سپس در سال 1985 چهارمین دفتر توسط حضرت خلیفه چهارم مسیح اعلام شد. این دفتر برای مدت 19 سال پا برجا ماند. وقتی در سال 2004 این دوره به پایان رسید، من دفتر پنجم را اعلام کردم و اکنون با پایان یافتن دوره 19 ساله شروع دفتر ششم را اعلام می کنم. اکنون کسانی که به تازگی وارد جماعت می شوند، هر نوزاد تازه متولد شده یا هر کسی که عضو دفتر قبلی نبوده است شامل این دفتر ششم می شود. ادارات جماعت محلی باید همه بر این اساس عمل کنند. هنگامی که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه شروع دفتر دوم را اعلام کردند، فرمودند به دنبال آن دفتر سوم، چهارم و پنجم ادامه دارد و ما در راه ایمان خود قربانی خواهیم کرد. روزی که از تلاش و مجاهدات به خاطر ایمان خود دست بکشیم و روزی که چنین افرادی ظهور کنند که بگویند دوران دفتر اول گذشته است، دوران سوم گذشته است، دوران چهارم گذشته است، دوران پنجم گذشته است، دوران ششم گذشته است، دوران هفتم گذشته است، ما تا کی به این گونه فداکاری ادامه دهیم؟ بالاخره جایی پایان برسد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرماید این در واقع بیانی از آن مردم است که میگویند معنویت آنها کم شده است و ایمانشان ضعیف شده است. اما امیدوارم این دوره های مختلف صندوق طریق جدید بیشمار خواهند بود. همانطور که ستارگان آسمان را نمیتوان شمرد، دوره های مختلف صندوق طریق جدید نیز بیشمار خواهند بود. همان گونه که خداوند متعال به حضرت ابراهیم علیه السلام فرموده است که به حضرت ابراهیم آنقدر اطاعت می شود که قابل شمارش نخواهد بود و اطاعت او در خدمت به دین نقش بی‌سزایی داشتند. همینطور صندوق تحریک جدید است که دوران صندوق تحریک جدید بر اساس تعداد افراد نیست، بلکه مجموعی از فداکاری های تقدیم شده در راه ایمان است. از این رو این دوران نیست نامحدود است و به عنوان پایه بی نهایت مستحکم برای اسلام و احمدیه خواهد بود. بنابراین هر احمدی باید با در نظر داشتن این موضوع سطوح فداکاری خود را بررسی کند. من همین الان چند نمونه عرض کردم که چگونه خداوند متعال به فداکاران رحمت می کند. شهادت خداوند متعال به پشتوانه عملی اوست که این یک فراخوان الهی است. در مورد صندوق تحریک جدید، حضرت مسلم موعود رضی الله عنه صندوق تحریک جدید را با نظام وصیت پیوند دادند. من این را به کلمات خود توضیح می دهم. در یکی از موارد فرمودند مقدماتی است، از این طریق فراخوان وصیت تقویت خواهد شد. این عادت به فداکاری های مالی را ایجاد خواهد کرد. این یک پیشروست، یعنی چیزی که اول می آید و اعلام می شود درست مانند یک پیشتاست. این صندوق تحریک جدید همچنان اعلام می کند که یک نظام فوق‌العاده‌ای در پی خواهد داشت و آن را نظام وصیت می نامند. از این رو در سال 2005 زمانی که من از اعضای جماعت برای پیوستن به نظام وصیت درخواست کرده بودم که نظام وصیت به طور ذاتی با نهاد خلافت مرتبط است، اکنون فقط از طریق نظام وصیت مراتب فداکاری ها افزایش می یابند
اما در ابتدا برای ایجاد عادت قربانی باید در طرح صندوق تحریک جدید شرکت کرده. بنابراین همه باید در این زمینه توجه داشته باشند. خداوند متعال به اعضای مرفع جماعت توفیق داد که درباره این امر فکر کنند. به لطف خداوند متعال اعضایی هستند که در آمد خوبی دارند و به این امر توجه زیادی دارند. اما نیاز است که افراد بیشتری با توجه به امکانات خود اعانه بدهند. همانطور که قبلا اشاره کردم، فقرا در تقدیم قربانی ها بسیار سرآمد بودند، اما ثروتمندان باید به این امر توجه بیشتری داشته باشند. اکنون ارقام سال قبل را ارائه می کنم، اما ابتدا می خواهم به ثمرات صندوق تحریک جدید اشاره کنم که خودمان می بینیم. در ابتدا ما محدود به قادیان بودیم یا جماعت کوچک و محدود به داخل هند بود. با این حال در حال حاضر در 220 کشور تعداد مساجد بیش از 93,000 رسیده است. پیش از 34,000 خانه های مرکز وجود دارد و 10 مسجد و هیئت در حال ساخت هستند. تعداد کل مبلغان و معلمان در سراسر جهان نزدیک به 5,000 نفر است و این تعداد در حال افزایش است. به فضل خداوند متعال ترجمه های قرآن کریم در حال انجام است. تا به امروز به 77 زبان ترجمه شده است. کتاب‌های جماعت در حال انتشار است و به زبان‌های مختلف ترجمه می شود. فعالیت‌های بیشماری در حال انجام است. همه اینها از طریق صندوق تحریک جدید صورت می‌گیرد. اگرچه اعانه‌های دیگر هم استفاده شده است، ولی صندوق تحریک جدید نقش حیاتی ایفا می‌کند. الان به فضل خداوند متعال سال جدید صندوق تحریک جدید را اعلام می‌کنم. در 31 اکتبر 89 سال صندوق تحریک جدید به پایان رسید و حالا وارد سال 90 شدیم. به فضل و عنایات خداوند متعال جماعت احمدیه جهانی از سرتاسر جهان فداکاری به مبلغ 17.2 میلیون پوند تقدیم کردن. الحمدلله. با وجود وضعیت اقتصادی جهان این رقم به سال گذشته 749,000 پوند افزایش یافته است. از بین تمام جماعت‌های جهان امسال دوباره آلمان در رتبه اول قرار دارد. آنها این مقام را حفظ کردند. مبادله ارز به دلیل شرایط اقتصادی و همچنین در پاکستان به شدت تحت تاثیر گرفته است، اما به طور کلی هر فرد در سطح محلی میزان قربانیان خود را افزایش داده است. جدا از پاکستان در رتبه اول به شرح زیر است. همانطور که اشاره کردم آلمان در مجموع در رتبه اول قرار دارد. آنها فراتر از همه برتری داشتند. پس از بریتانیا است. کانادا به رتبه سوم سقوط کرده است. ایالات متحده آمریکا به رتبه 4 سقوط کرده است. جماعت‌های خاورمیانه به رتبه 5 قرار دارند. 6 متعلق به هند است. 7 استرالیا است. 8 اندونزی است. 9 دوباره جماعتی از خاورمیانه است. رتبه 10 غنا دارد. پول آنجا در غنا نیست. بسیار کاهش یافته است. اما با وجود این آنها رتبه 10 خود را حفظ کردند. جماعت‌های کوچکتری از سهم قابل توجهی داشتند و عبارتند ایرلند، موریس، هلند، مالزی، سنگاپور، نیوزیلند، قزاقستان، گرجستان و غیره. رتبه‌های قابل توجهی کشورهای آفریقایی به شرح زیر است: غنا، موریس، نیجریه، بورکینافاسو، تانزانیا، گامبیا، اوگاندا، لیبریا، سیرالیون، بنین. تعداد کل شرکت کنندگان بیش از 16,370,000 نفر رسیده است. و کشورهایی که پیشرفت قابل توجهی در این زمینه داشته‌اند عبارتند از گینه کناکرو، جامائیکا، قرقیزستان، زامبیا، نپال، غانا، کینیا، تانزانیا، کنگو کنشاسا، کنگو برازاویل، نیجریه، سنگال، ساحل عاج و کشوری در خاورمیانه. 10 جماعت اول آلمان عبارتند از رودمارک، رودگاو، کیل، اسنابروک، پمبرگ، نویس، نیدا، کلن، مهدی آباد و فلورسهایم. جایگاه امارت به شرح زیر است: هامبورگ، سپس فرانکفورت، گروسگروو، ویسبادن، دیتزنباخ، ریدشتاد، ویلسمهایم، مورلفیلدن، وارلدورف، دامشتد و مانهایم. 5 منطقه برتر انگلستان به شرح زیر است: بیت الفتوح، اسلام آباد،
میدلندز، مسجد فصل و بیت الاحسان 10 جماعت بزرگتر انگلستان به شرح زیر است: آرنهایم، ورستر پارک، جنوب چیم، اسلام آباد، والسش، گیلینگهام، آلدرشات، ساوت یول و برتفورد. جماعت های کوچکتر انگلستان به شرح زیر است: وادی سپین، سواندی، شمال ویلز، نیپورت. در بین امارات های کانادا به شرح زیر است: وان، کلگری، دهکده سول، ونکور، میسیساگا و سپس تورنتو. جماعت های کوچکتر کانادا به شرح زیر است: همیلتون، آلتون، اتاوا شرق، برادفورد شرق، همیلتون غرب، مونتریال غرب، وینپینگ، رجینا، لوید، مینستر، آبوتسفورد. جماعت های امریکا به شرح زیر است: رتبه اول میریلند، ویرجینیا شمالی، لس آنجلس، سیاتل، شیکاگو، وادی سیلیکون، دیترویت، هیوستن، اشکوش، جرسی شمالی، ورجینیای جنوبی، جرسی مرکزی و دالاس است. از نظر کل مجموعه در پاکستان به شرح زیر است: اول لاهور، دوم ربه، سوم کراچی است. مناطق در پاکستان به شرح زیر است: اول فیصل آباد و پس از آن گوجرانواله، گجرات، عمرکوت، حیدرآباد، میرپور خاص، لودران، بهاولپور، کوتری، آزاد کشمیر و جهلم قرار دادند. از نظر مجموع کلی مواضع شعبه محلی در پاکستان به شرح زیر است: شهرک امارات لاهور، شهرک امارات علامه اقبال لاهور، امارات دارالذکر لاهور، امارات عزیز آباد کراچی، امارات مغلپورا لاهور ملتان، امارات بیت الفضل فیصل آباد گوجرانواله کویت پیشاور. مواضع جماعت‌های کوچکتر بدین شهر است: کوکر غربی، چوینده، کوت شریف آباد، بشیر آباد سند، خاریان، حیدرآباد، پنجی باگو، دارالفضل، کنری، مزرعه نواز آباد، خیرپور. استان برتر هند به شرح زیر است: کرالا، تامل نادو، کرناٹک، تلنگانه، جموں کشمیر، اودیسا، پنجاب، بنگال، دهلی و مهاراشترا. از نظر کل مشارکت 10 جماعت برتر به شرح زیر است: کوئمبتور، تامل نادو، قادیان، حیدرآباد، کالیکت، منجیری، مالاپالم، بنگلور، کلکته، کارولای و کنگران. 10 جماعت برتر استرالیا به شرح زیر است: ملبورن، لانگوارن، ملبورن، برویک، پارک، مورسدن، پنتریس، پرت، آدلاید غربی، قلعه هیکل، قلعه هیل، بریزبن، لوگان، شرکی، پاراماتا و ملبورن کلایت. این 10 جماعت بودند. خداوند متعال به مال و اعتراض همه قربانیان برکت عنایت فرماید و بیش از پیش قربانی کنند. در دعایتان همیشه به یاد فلسطینی ها باشید، آنها را فراموش نکنید. زنان و کودکان به شدت مورد ظلم و ستم قرار می گیرند. انشاءالله خداوند متعال آنها را از این جنگ نجات دهد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.